این قلیه. قلی بچگی سختی داشته. پدر مادرش اینجوری تربیتش کردن. وقتی بچه دوم به دنیا اومد که دیگه کلاً قلی رو فراموش کردن. قلی همیشه تحت فشار روحی بوده. بچه‌های بزرگتر تو بازی راش نمیدادن. اسباب بازیاشو ازش میگرفتن. اونا همیشه قلی رو مسخره میکردن. قلی همیشه تحت فشار روحی بوده. تو مدرسه هم درسش بد بوده و همیشه جلوی بقیه بچه‌ها تحقیر میشده. قلی همیشه تحت فشار روحی بوده. اینجوریه که قلی با کلی عقده وارد دوران بلوغ میشه. الان قلی تبدیل به نوجوان عقده‌ای شده که روح بیماری داره. قلی هیچ وقت واسه کاهش عقده‌هاش به روانشناس مراجعه نکرده. در عوض هر روز تو صفحات مجازی افراد مختلف به فحاشی مشغوله و اینجوری عقده‌هاشو تخلیه میکنه. مثل قلی نباشیم. اگه وضع روحیمون خرابه به روانشناس مراجعه کنیم. قلی همیشه تحت فشار روحی بوده.